سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید به اپیزود دیگه از اس گیمینگ شو. اسم من امیرحسین و اینجا اس گیمینگ شو. امیدوارم که همتون سلامت باشید و حال دلتون خوب باشه. امروز اومدیم با ویدیو تقریبا بررسی و جعبه گشایی. حالا جعبه گشایی که اون موقع بازش نکردم، ولی حالا کلا گفتم شاید درباره این کیبورد اونقدر اطلاعات خاصی وجود نداشته باشه. من به عنوان خریدار اینو گذاشتم، فارغ هر گونه تبلیغه، فارغ هر گونه اینکه بیاید اینو بخرید و فلان، فقط تجربه خودم استفادهش و تجربه آنباکسش براتون گذاشتم. امیدوارم که این ویدیو به درتون بخوره. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره که باعث دلگرمیه. بریم سراغ ویدیو و وسط حرفام ویدیوهایی که از این کیبورد گرفتم و براتون میذارمش. اما کیبورد تسکو، کیبورد گیمینگ تسکو GK8128 در دسته کیبوردهای فول قرار داره و در یک کلمه اگه بخوام بگم، بعد از استفاده که این کیبورد داشتم و کیبوردهای مختلف، همه چی تموم تو بازه قیمتیش، یعنی تمام چیزها رو تو این پکیج میتونید ببینید. بریم سراغ جعبه گشایش که شما الان داخل ویدیو دارید میبینید. اولین چیزی که جعبه کیبورد رو باز میکنید خود کیبورد جلوتون با بسته‌بندی فوق العاده شکیل. میگم تسکو با اینکه برند ایرانیه واقعا تو این چند سال اخیر خوب کار کرده. انصافا از حق نگذاریم. حالا ما قصد رست کردن و مسخره کردن هیچ برندی رو نداریم، حالا چه ایرانی باشه چه خارجی. جایی که کسی کار خوب کنه ازش حمایت میکنیم. یه چیزیه که همه میگن، یعنی کسایی که تو کار بررسی ان، کسی که آقا جان جنس خوب تولید کنه ما ازش حمایت میکنیم. اگه همین تسکو هم جنس آشغال بزنه ما رستش میکنیم، اگه جنس خوب بزنه حمایتش میکنیم. واقعا بسته‌بندی شکیلی داشت. بسته‌بندی کیبورد اولا که سنگینه بچه‌ها، به خاطر فلزی که کفش کار برده شده، یعنی وسطش شما نمیبینید فلزا از بیرون، اون وسط اون کیکپا به جایی که اتصال پیدا میکنه فلزه و واقعا کیبورد رو سنگین کرده. بسته‌بندیش فوق العاده شکیله، چیزی که همون لحظه اول میبینید دقیقاً همون کیبورده. حتی دکمه های جهت کیبورد از جعبه پیدا، یعنی میتونید اونا رو لمس کنید. و اقلامی که داخل بسته‌بندیش هست یک کابل تایپ C به کابل تایپ C، یعنی دو سر تایپ C. و برای کسایی که تایپ C نداره PC شون هم فکر کردن یه دانگل گذاشتن USB-A که به اون تایپ C میخوره و یه دونه اون گیره‌ای که شما کیکپا رو جدا میکنید. کیبورد یه دفترچه راهنما وجود داره و یه کارت گارانتی. همه چی خوب داخل جعبه گذاشته شده به نظر من، تکمیله. خب با این قیمتی که شما میدید دیگه، مثلا با توجه به که کیبورد مشخصات بالایی داره دیگه، من فکر کنم انتظار این که دکمه جداگانه داخلش قرار داده باشن یه خورده انتظار زیادیه. ولی اگه میذاشت دیگه خیلی خوب بود. اگه مثلا خراب شد شما بذارید جاش، یا مثلا سویچ میذاشت، مثلا یه سویچ آبی هم میذاشت، به نظر خب یه خورده زیاده خواهیه، ولی به نظر من بد نمیشد. یا مثلا دکمه کیبورد میذاشتی در صورت خرابی و چیز، دکمه های بخش گیمینگ یعنی WASD که خیلی استفاده داره، مثلا به نظر من اگه اینا رو میذاشت به عنوان چی میگن، حالا اشانتیوم، یا به عنوان اینکه مثلا اگه خراب شده دوباره بذاری جاش بهتر بود. یا مثلا یه چند تا سویچ اضافه هم داخلش قرار دادن. قشنگ همین WSD که ASD که شما خیلی استفاده میکنید، سویچاش هم مثلا 4 تا سویچ هم میذاشت، به نظر من جالب تر بود. ولی خب دیگه ایرادی هم نمیشه گرفت، چون همرده هایی اصلا همین سویچ هایی که به در ادامه میگم سویچ های این کیبورد چی اصلا ندارن تو این بازه قیمتی. ببین بچه‌ها، مشخصاتش رو کامل تمام سایت ها نوشتن. از جمله مشخصات بارزش اینه که سویچ این کیبورد رد یعنی قرمزه و اوتمو دیگه میدونید بهترین سویچیه که میتونید شما توی کیبورد بذارید و همرده های این هیچ کدوم تو این بازه قیمتی این سویچ رو ندارن. چرا؟ کیبوردهای مینی، یعنی کیبوردهای 60 تا 70%، برندهای مثلا رد دراگون یا خصوصا ریزر که کیبورد مینیش تو این قیمت، ریزر کیبورد فولش بالای 10 تومن شروع میشه، کیبورد مینیش تو این قیمته و شاید اونا داشته باشن، ولی کیبورد فول این مشخصاتو من جایی ندیدم، یعنی رقیبی نداره تو این بازه قیمتی به علاوه این مشخصاتی که داره. محکم بودنش محکمه. این استراحتگاه دستی که روش گذاشته خیلی خوبه بچه. این استراحتگاه دستش مگنتیه، یعنی شما اینو به محض اینکه نزدیک کنید تاق میزنه میچسبه و دیگه هم به سختی جدا میشه و حالا دوباره تا بازش کنید. این نشانگر، حالا میگم درجه کم و زیاد کردن صداش خیلی کاربردیه که اون گوشه گذاشته
یعنی کار منو به شدت راحت کرده که دوباره FN رو بگیری و کیبورد رو کم کنی، اینا یه لحظه میپیچونی صدای کامپیوترتون کم و زیاد میشه. یعنی همین یه گزینه‌ای که گذاشته خودش خیلیه به نظر من و کار من رو انداخته. صدای کیبورد رو براتون میذارم، ویدیو رو براتون میذارم که RGB چه شکلیه، حتی زیرش هم RGB کار شده. تمام RGB هاشو میتونید با نرم افزاری که خود تسکو داره تو سایتش هم هست شخصی سازی کنید، بهش ماکرو بدید، پلن ماکروهای مختلف بدید که فلان دکمه چه کار کنه، مثلا شیفت و فلان دکمه رو میگه تو بازی چه کار کنه. میگم یه کیبورد واقعا حرفه‌ای، یعنی انتظاری که از یک کیبورد حرفه‌ای دارید تو کاملا براتون برآورده میکنه در بازه قیمتی خودش. صداشو الان بشنویم. ببین بچه‌ها، در مجموع اگه بخوام بهتون بگم بودجه های بالاتر من میرم سراغ ریزر، کولر مستر و مابقی برندایی که تو سطح جهانی هن، ولی بودجه های بالاتر. این کیبورد اون موقعی که تو بازار اومد یه چیزی حدود 2.5 قیمتش بود. الان که من خریدم، مثلا من خودم 5.5 خریدم، ولی مثلا تو سایت دیجیکالا 6، تو خود تسکو هم فکر کنم 6.5 باشه قیمت. با اینکه این همه قیمت این کیبورد رفته بالا، توی این بازه قیمتی اگه بگردی رقیبی نداره. رد دراگون هم که موجوده اکثرا یا مینی ان یا فول کامل نیستن. خب رد دراگون هم باز برند خب چینیه و من خودم به شخص نظر این بود که اگه بخوام برند دیگه بگیرم، حالا تسکو هم نمیگه فول ایرانیه، بالاخره اینا قطعاتشون هست، مثلا سوئیچ اوتومور که خود ایران نمیسازه. خودم نظرم این بود که چون حداقل چیزی بگیرم که گارانتیش، چون تسکو پشتیبانیش خوبه. ببینید یه تنها ایرادی که من میتونم به این کیبورد بگیرم با تمام نقاط قوتش که بهتون گفتم اینه که شما گارانتی رو که پیامک میکنید، تسکو این شکلیه که فکر میکنم اینجوری که صحبت کردم با پشتیبانیش، گارانتیش از اون لحظه شروع نمیشه. یعنی یه تاریخی رو هم موقعی که کیبورد رو تو بازار میزنن از اون تاریخ شروع میشه و مشکلی هم نیست، چون من پیام دارم به پشتیبانیشون، گفتن که ما چک میکنیم، تاریخ رو براتون تمدید میکنیم. یعنی همون تاریخ گارانتی 12 ماهه توسن سیستم که خود تسکو، همون اسم تسکوه، خودشون پیام دارن، پشتیبانیشون هم خوب بود، گفتن که ما از اون تاریخی که من خریدم تاریخ رو 1 سال برام گارانتیشو تمدید کردن. خب این چیز گارانتیشونه دیگه، باید بروز چه سیستمشون که از اون لحظه که می‌خرید و SMS بدید شروع شه، نه از اون لحظه‌ای که کالا رو دادن بیرون. که میگم به پشتیبانیشون پیام دادن و مشکل حل شد. تنها نقطه ضعفی که میتونم اینجا بگم، نه پولی گرفتم از این شرکت که تعریف کنم، نه صرفاً با بودجه‌ای که دادم 5 تومن، مثلا 5.5 6 تومن کالای خوبی گیرم اومد. به نظر من کارمو تو گیم راه انداخته. توی تایپ فوق‌العاده است، چون من ادیت میکنم و تایپ و بالاخره بیشتر کارم با ادیت و دکمه زدن، خیلی کارم راحت کرده. و بازم میگم انتخاب خودتونه. تو این بودجه اگه بخواید کیبورد بخرید گزینه خوبیه، بستگی داره که بخواید از تسکو بخرید یا یه خورده بیشتر هزینه کنید رد دراگون، یا یه خورده دیگه بیشتر. مثلا میگم کیبوردای 7-8 تومانی ریزری که من میدیدم مکانیکی اصلا نبودن و یه خوردن بیشتر بودن، سویچاشون اوتومو نبودن. و خب میگم کیبوردایی که من خودم فوق العاده فن ریزرم، یعنی هدستشو داشتم، کارت کپچرشو داشتم، موسشو داشتم، خیلی چیزای ریزر داشتم، ولی حقیقتا 15 میلیون برای یک کیبورد ریزر یه خورده سخت میکنه کارو. مثلا یه 5 تومن میذاریش 20 تومن یه نینتندو سویچ میخری تا یه کیبورد ریزر بخریم. این شکلی دارم من بررسی میکنم این کیبوردها. اگه مشکلی براش پیش اومد مثلا تا 1 سالی که گارانتی بود، حتما ویدیوشو میذارم و نقطه ضعفاشو میگم. فعلا که سالمه، ان شاءالله که سالم بمونه. امیدوارم که این ویدیو خوشتون اومده باشه. یه بررسی ساده بود ازش و سعی دارم تمام وسایلی که میخرم از الان به بعد، قبلا این کارو نمیکردم، یه بررسی روشون میرم براتون میذارم. کلا شاید سوال خیلی یادتون باشه که ستاپی که من چیدم و وسایلی که دارم استفاده میکنم چیه، این میکروفونا اینو مثلا چیه.
بررسیاشون رو براتون میذارم. اینو تا خریدم بررسیشو گذاشتم براتون. امیدوارم که لذت برده باشید و انتخاب با خودتونه. توی این بودجه میگم، توی این مثلا 5-6 تومن میتونید کیبوردای مینی هم بخرید از برندهای مختلف. من مینی نمیتونستم، برای تایپ هم خوب نبود و یک کیبورد فول نیاز داشتم. خود رد دراگون هم که فول تو این بازه کیبورد مینی داره و باز انتخاب با شماست. مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدید. امیدوارم که این ویدیو لذت برده. تا ویدیو بعد خداحافظ.